فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و 83-50 پرسیدن که ذبح شیعه رافضی و فاسق درسته یا نه؟ اگر واقعا یعنی ما شیعه های یعنی نمیشه همه رو با یک تعریف یعنی واحدی یعنی اونا رو به صورت تعریف کرد. اگر واقعا این شیعی هست که در حد یک مشرک هست، یعنی اعمال شرک آمیزی رو انجام میده، چون که مشرک حساب میشه، پس در این صورت خوردن ذبیحش هم حرامه. اما اگر شیعه به این معنی هست که خودش رو پیرو اهل بیت میدونه و مرتکب هیچ گونه شرکی نشده، در این صورت بله میتونه از اون استفاده بکنه. فاسق هم ولی این فاسق باشه، اگر یعنی فاسق به این معنی که انسان گناهکاری هست، ذبح بکنه ذبیحه اشکال نداره و جایزه کنه بخوره.